این برخورد امام حسین صلوات الله علیه با حر بن یزید و اصحابش یه برخوردیه اونقدری که در این عمری که من دارم خودم مطالعات در تاریخ داشتم، در روایات داشتم، اونقدری که هزارها منبر و پای منبر وعاظ محترم نشستم، نظیرش تو تاریخ بشریت ندیدم. برخورد امام حسین با حر، این باید یه فیلم مفصل بشه، به دنیا عرضه بشه. عمل امام حسین علیه السلام، گفتار امام معصوم علیه السلام